این قسمت میشه قسمت یقه ایستاده ما، ولی نتیجه این میشه که شما نه از داخل و نه از روی کار هیچ درز دوختی نمیدید و این یعنی که این یقه ایستاده هم برای مانتو شیکه و هم شمیز، اما راز ایستایی زیباش توی این آموزشه. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. امروز میخوام با یک روش کاملا متفاوت و حرفه‌ای الگوسازی، برش و دوخت این یقه ایستاده رو بهتون آموزش بدم. پس معطل چی هستیم؟ بریم برای دیدن آموزش. برای رسم الگوی یقه 3 سانتی ابتدا 2 تا خط عمود برهم گوشه کاغذ رسم میکنم. از محل برخوردشون 15 سانتی متر روی خط افقی و 15 سانتی متر روی خط عمودی جلو میرم و علامت میزنم. پس اینجا شد 15 سانتی متر به سمت پایین، از این نقطه 15 سانتی متر هم به سمت جلو. این عدد 15 برای تمام سایزها و تمام اندازه ها عدد ثابتیه. حالا این عدد 15 رو به صورت پرگاری سر تا سر این مسیر علامت میزنم. ببینیم پرگاری به این صورته که من سر گونیا یا سر مترم رو میذارم روی این نقطه تقاطع و عدد 15 رو پیدا میکنم، علامت میزنم. دوباره سر متر یا سر گونیا این قسمت علامت میزنم. سعی کنید که فاصله هاتون رو کوچولو کوچولو کوتاه بزنید که در نهایت وقتی میخواین این علامت ها رو به هم دیگه وصل کنین یک کمان مرتب و یک دستی داشته باشید. خب حالا باید این علامت هایی رو که اینجا دارم همه رو به هم دیگه وصل بکنم. وقتی میخوام این علامت ها رو به هم وصل کنم، ابتدا و انتها رو به اندازه 2 سانتی متر گونیایی میرم جلو، 2 سانتی متر صاف، یعنی اینجا زاویه 90 درجه دارم. اینجا هم ببینید قاعده گونیا رو میذارم روی خط بالایی، به اندازه 2 سانتی مترش رو گونیایی میام پایین، اینجا زاویه 90 درجه دارم. حالا علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. خب حالا از این کمانی که زدم به اندازه 3 سانتی متر فاصله میگیرم، علامت میزنم. چون میخوام پهنای یقم 3 سانتی متر باشه. حالا اگر خواستین پهنای یقتون بیشتر یا کمتر باشه، به اندازه پهنای یقتون این علامت رو بزنید. خب حالا دوباره ببینین از این کمانی که دارم خطکشم رو میذارم، 3 سانت علامت میذارم. پس الان این علامت های دوم از روی این کمانه تا انتها این کار رو انجام میدم. خب حالا مجدد این علامت های قرمز رنگ رو به هم دیگه وصل میکنم. دوباره مثل مرحله قبل 2 سانت بالا رو اول گونیایی میکنم، یعنی اینجا الان من زاویه 90 درجه دارم. 2 سانت از پایین رو هم گونیایی میکنم، اینجا هم زاویه 90 درجه دارم. حالا این علامت های قرمز رنگ رو به هم دیگه وصل میکنم. این قسمت میشه قسمت یقه ایستاده ما، ولی خب این مقدارش خیلی زیاده. ما باید به اندازه 1/2 یقه جلو به اضافه 1/2 یقه پشت روی این علامت جدا کنیم. خب این 1/2 یقه جلو و یقه پشت رو به چه صورت در بیاریم؟ شما الگوی اولیه‌تون رو میارین، یا اگر که لباستون رو دوختین، لباس پرو شده رو میارین، بدون در نظر گرفتن زاپاس‌های دوغ مترتون رو به صورت ایستاده میذارین، دور حلقه گردن جلو و حلقه پشت رو اندازه میزنید. ببینید به این صورت الان متر رو به صورت ایستاده میذارم، به این صورت. این میشه هر اندازه‌ای که شد میشه 1/2 یقه جلو. متر رو مجدد به صورت ایستاده به این صورت میذارم، فرم متر به این صورته. از این طرف نشونتون بدم، ببینید فرم متر به این صورت فرم ایستاده داره. این رو هم اندازه میزنم، هر چقدر که شد میشه 1/2 یقه پشت. یقه پشت و جلو رو با هم دیگه جمع میکنم. برای من یقه جلو 1/2 شد 11، یقه پشت 1/2 میشه 7 که با هم دیگه میشه 18. من عدد 18 رو روی این خط قرمز رنگ، ببینید خط قرمز رنگ پایین یقه است که قراره به دور
یقه لباستون دوخته بشه. خط آبی رنگ بالای یقه میشه که دور گردنتون قرار میگیره. من میام عدد 18 رو با متر ایستاده مجدد روی این یقه پیدا میکنم. خب این قسمت بالا قسمت سی بی یقمونه، یعنی قسمت خط مرکز پشته. پس از قسمت بالا متر رو میذارم به صورت ایستاده. ببینید به این فرم میذارم، عدد 18 رو پیدا میکنم. الان برای من عدد 18 میشه اینجا. این علامت رو به صورت صاف به بالا وصل میکنم. ببینید میگم به صورت صاف. این رو شما میتونید اینجوری وصل کنید، این شکلی میتونید وصل کنید، این شکلی هم میتونید وصل کنید، ولی این قسمت پایین و این گوشه گونیاتون یک حالت قائمه خیلی کوچیکی اینجا ما باید داشته باشیم که به صورت صاف در نهایت بتونن این خط رو وصل بکنن. این قسمت ها اضافه است، دورریز میشه، این قسمت ها دورریز میشه و این میشه یقه ایستاده شما. فرم بالای یقه ایستاده رو میتونید به صورت صاف داشته باشید، میتونید به صورت هلال داشته باشین. اگر خواستین به صورت صاف باشه، به صورت هلال باشه، 1.1 از این قسمت داخل بشین، 1.1 از این قسمت پایین بیاین و فرم یقتون رو به صورت هلال، بالای یقتون رو به این فرم طراحی کنید. حالا کم یا زیاد بودن مقدار هلال باز دل بخواه. اگر دوست داشتین میتونین این فرم هلال رو مثلا بیشتر هم بکنین به این صورت. دیگه این قسمت طراحیش به صورت دل بخواهه. خب دور تا دور الگو رو قیچی میکنیم. این قسمت میشه قسمت CF یقتون، یعنی قسمت جلو، و این قسمت میشه قسمت پشت. من اضافات الگو رو قیچی میکنم تا نحوه انداختن روی پارچه رو هم بهتون آموزش بدم. خب ببینید الگو به این صورت در اومد. شما زمانی که خواستین این الگو رو روی پارچه بندازین، قسمت CB حتما باید روی دولای بسته پارچه باشه و در راستای پارچه. فرض کنید این قسمت راستای پارچه است، خطهای یکی از این خطهای صف برش من خط راستای پارچه است، یعنی ترکی پارچه است. روی دولای بسته به این صورت باید قرار بدین و یقه شما، کل یقه شما توی اوریب پارچه میفته. این یقه چون کلا توی اوریب برش خورد، توی رب دایره برش خورد، دیگه شما احتیاجی به لقی گیری یقه ندارین. ما اگر یقه های 3 سانتی رو، یقه های ایستاده رو روی خط صاف میکشیدیم که من قبلا آموزشش رو توی یک ویدیو بهتون دادم، لینک آموزش رو پایین براتون میذارم. شما اگر که از اون روش استفاده میکردین حتما باید برای قسمت بالا لقی میگرفتین و این یقه رو، قسمت بالا رو بهش فرم هلال میدادین. چون این قسمت بالا وقتی فرم هلال داشته باشه، هر چقدر فرم هلالش بیشتر باشه به یقه شما چسبیده تره و نزدیک تره، و هر چقدر این قسمت بالا به خط صاف نزدیک تر باشه، یقه شما از گردن فاصله میگیره و انگار که لقی داره. اما اگر از این روش استفاده کردین دیگه نیازی به اون مراحل لقی گیری نیست و این الگو خودش لقی گیری شده است. پس شما این رو به همین حالت 2 عدد بهش احتیاج دارین، یکی برای قسمت رو و یکی برای قسمت زیر. روی دولای بسته بندازین و بریم برای دوختش. الگوی یقه‌ای که آماده کردیم رو باید 2 بار روی پارچه بندازیم. حتما باید پارچه ما لایکوبی شده باشه. اگر که متراژ پارچه‌ای که دارید کمه، من اینجا گفتم قسمت CB رو روی دولای بسته پارچه بندازین. میتونین اگر متراژ پارچه‌تون کمه روی دولای باز بندازین و اگر این قسمت رو خوب اتوکاری کنید و در نهایت لای کنید، دیگه این قسمت درزی که دارین روی یقتون مشخص نمیشه. پس ما به 2 عدد یقه احتیاج داریم. این یقه رو برای زاپاس 1 سانت میذارید و دور تا دورش رو قیچی میکنید. چون این یقه‌ای که من دارم آموزش میدم حالت آموزشی و نمایشی داره، من ابعاد رو یک مقدار کوچکتر در نظر گرفتم. شما میتونین اگر که برای بارهای اولی که میخواین این یقه رو بدوزید با ابعاد کوچکتر این یقه رو برش بزنید، ولی تمام نکاتی که میگم رو رعایت بکنید. وقتی که خوب مهارت پیدا کردید این یقه رو روی لباس اصلیتون اجرا کنید. خب حالا شروع میکنم قسمت بالای یقه رو دوختن. ببینید این قسمتی که هلال رو به داخل داره برای قسمت بالای یقه است که دور گردن قرار میگیره. این قسمتی که هلال رو به بیرون داره این برای دور یقه لباسه که دور یقه لباس دوخته میشه. پس میام از این گوشه، از اینجا شروع میکنم به اندازه زاپاس دوختی که داشتم قسمت بالا رو سر تا سر میدوزم. 2 تا یقه رو روی همدیگه قرار میدم. قسمت وسط پشت
این یقه و قسمت وسط پشت این یقه رو روی همدیگه میذارم. دقیقاً این دوتا رو بر همدیگه مماس میکنم و روی پارچه باید به روی پارچه باشه. تمام این نکات رو رعایت میکنم. سوزن میزنم، فیکسشون میکنم و بعد میدوزم. قسمت بالای یقه رو دوختم. من از نخ غیر همرنگ استفاده کردم. شما قطعا باید از نخ همرنگ لباستون استفاده کنید. قسمت اضافات بالا رو آرایش میکنم و به حد نیم سانت بیشتر من نیاز به زاپاس دوخت بالا ندارم. کار رو برمیگردونم، یه اتوی خوب و تمیز روش میزنم و دیگه این یقه آماده میشه که دوخته بشه به تنه اصلی. وقتی اتوکاریش انجام شد، تنه اصلی رو میارم، سرشانه های قسمت جلو و پشت رو به هم دیگه میدوزم. درز سرشانه رو میخوابونم به سمت سرشانه پشت، اتوکاری میکنم، تمیز دوزش رو انجام میدم و یقه رو به این تنه وصل میکنم. قسمت وسط پشت یقه رو، این پشت یقه از وسطش رو پیدا میکنم. الان سمت روی لباس به سمت من هست. دوختم رو از سمت رو شروع میکنم. یقه‌ای که دوختم رو میارم. الان یقه کامل به سمت پشت قرار داره. این داخل یقه است، پشت یقه به سمت من قرار داره. ببینید الان دو تکه داره. این تکه‌ای که رو به بالاست و رو به صورت منه و این تکه‌ای که پایینه، رو به پایین قرار داره. این تکه‌ای که رو به بالاست، این تکه رو به پایین کاری ندارم. این تکه‌ای که رو به بالاست رو وسطش رو میذارم روی وسط پشت یقه‌ای که اینجا علامت زدم و مشخص کردم. ببینید الان روی تنه اصلی دارم این کارها رو انجام میدم. پس به این صورت این یقه رو فیکس میکنم. ببینید قسمتی که سمت خودم قرار داشت فیکس شد. این قسمت اینجا آزاده. خب حالا یقه رو توی دستم میگیرم. چون فرم هلال داره، گفتم بارها هیچ وقت روی میز این رو فیکس نمی کنیم. توی دستمون میگیریم، به این صورت فرمش میدیم، به این صورت، و حالا این یقه رو دور تا دور تنه لباسم فیکس میکنم. من میخوام این یقه رو به حالت قلفتی بدوزم. یعنی وقتی که یقه دوخته شد هیچ رد دوختی نه از داخل و نه از بیرون یقه مشخص باشه. روش های دیگه هم برای دوخت یقه ایستاده هست ولی خروجی این کار تمیزتره. یقه رو فیکس میکنم هم از این سمت و هم از این سمت. یقه رو به دور تا دور تنه فیکس میکنم و بعد دیگه آماده است که زیر چرخ بذارم. من سر تا سر یقه رو به این صورت دور یقه لباسم سوزن زدم. خب حالا شروع میکنم به دوختن. مثل همیشه که گفتم ما یک سره دوخت رو انجام نمیدیم. مخصوصا اگر مبتدی هستین ممکنه یقه رو کش بیارین چون یقه توی اوریب قرار داره و فرم یقه‌تون به هم میریزه. یک بار از قسمت وسط میدوزیم میایم تا این سمت، بار بعد از قسمت وسط میدوزیم میریم به اون سمت. پس توی 2 مرحله دوخت رو انجام میدیم. خب این مسیر رو دوختم. ببینید این گوشه انتهای یقتون اینجا باید دقیقاً لب به لب این خط باشه. دقیقاً باید مماسه با این قسمت باشه، نباید جلو و عقب باشه. یعنی وقتی دارید نگاهش میکنید این دوتا توی یک مسیر راستا باشن. اون یکی سمت رو هم به همین ترتیب میدوزم و میام برای ادامه مراحل. کل یقه رو دوختم به این صورت شد. الان ببینید یک قسمت بازه، یک قسمت دوخته شده به تنه اصلی. روی لباس هم الان ببینید اینجا روی لباسه، به سمت من قرار داره. این قسمتی که باز مونده رو من کل این یقه رو شبیه یک کیسه میکنم. تنه اصلی رو میدم توی این قسمت. ببینید به این صورت. این ابتدا رو حواسم هست که این رو صافش بکنم. اینجا خیلی مهمه که موقع دوخت زیر پای چرختون نره. این رو محکمش میکنم. اینجا رو قشنگ این لبه رو مماس میکنم با این خطی که اینجا داشتم، با خط دوختم. حالا همه این قسمت رو میدم داخل. قطعا همش رو نمیتونیم بدیم داخل چون که فضای بالاتنی شما زیاده، فضای یقه کمه. تا جایی که شد، تا جایی که امکانش هست این رو میدیم به سمت داخل. این 2 تا لبه یقه رو
روی همدیگه میذاریم، فیکس میکنیم. دوباره اینجاها رو با دستم کنترل میکنم که هیچ قسمتی از یقه موقعی که خواستم بدوزم درگیر نباشه. قشنگ این رو میدم داخل. فقط حواستون باشه یقه رو نکشید. یقه توی اوریب قرار داره. موقعی که دارین این قسمت رو میذارین نکشین. خب تا جایی که امکانش هست همیشه یه حدود 3-4 سانتی متر بعد از سرشونه رو تا 3-4 سانتی متر بعد سرشونه رو شما یه امکانش رو دارید. بقیهش دیگه کارتون سخت میشه. نیازی نیست که همه لباس بره توی یقه، چون نمیشه اصولا. خب حالا این قسمت هم همینطوری رو میدم داخل. اول این لبه رو مماس میکنم با این خط دوختی که اینجا دارم. که اصلا درگیر دوختم نشه. حالا اینها رو به این صورت میذارم. همون کاری که برای اون سمت کردم برای این سمت هم انجام میدم. ببینید به این صورت تقریبا در میاد. ببینید تنه توی یقه قرار گرفت. حالا شروع میکنم از روی رد دوخت قبلی که داشتم این دوتا لبه رو به هم دیگه میدوزم. ببین از روی رد دوخت قبلیتون دوختتون رو انجام بدید. مرتباً با دستتون داخل رو چک بکنید که تکه بالا تنه زیر دوختتون نره. خب تا جایی که امکان داره دوخت رو میدوزم، سرقرصی میزنم، میام و اون سمت رو هم به همین ترتیب میدوزم. خب حالا آروم و با احتیاط تنه رو از توی این قسمت ها بیرون میکشم. خیلی آروم. ببینید اینجا باید دقیقاً توی یک مسیر و راستا قرار گرفته باشن. اگر نکاتی رو که بهتون گفتم رعایت کنید نتیجه همین میشه. یه اتو روش میزنم و برمیگردم. اتوکاری یقه انجام شد. ببینید چقدر قشنگ این یقه فرم گردن داره. این یقه روی گردن میخوابه و اصلا فاصله و لقه از گردن نداره. قسمت های جلو رو ببینید. قسمت های جلوی یقه دقیقاً باید مماس با قسمت جلوی لباستون باشه. اگر که از تکنیک هایی که گفتم استفاده کنید یقتون به همین تمیزی در میاد. خب حالا ببینید اینجا قسمت بیرون یقه است. هیچ دوختی از بیرون مشخص نیست. قسمت داخل هم شما هیچ دوختی نمیبینید. این به خاطر تکنیک قلفتی کردنیه که توی دوخت یقه استفاده کردیم. این تکنیک یقه شما رو بی‌نظیر میکنه. این قسمتی که باز مونده رو شما موقع اتوکاری این درز رو بدید به سمت بالا و این درز هم که خود به خود برمیگرده میاد به سمت داخل. حالا نمونه من چون کوچیکه شاید سخت‌تر باشه و این قسمت رو شما پستوز میکنید یا زانفیکس میچسبونید و در نهایت یقه شما به همین زیبایی آماده میشه. شما از این تکنیک دوخت یقه میتونید برای دوخت مچی آستین هم استفاده کنید که قبلا توی یک ویدیو بهتون این آموزش رو دادم. ویدیو رو بالای صفحه میتونید مشاهده کنید.